میزوفونیا یا صدا بیزاری که در افرادی که این مشکل رو دارن صداهای خیلی معمولی، مثلا خورخور کردن، مثلا غذا جویدن، غذا هورت کشیدن یا ریتم گرفتن روی میز میتونه که واکنش‌های خیلی تند ایجاد بکنه و واقعا این افراد رو اذیت میکنه. یعنی لزوما صداهایی که خیلی بالا هستن باعث ناراحتی این افراد نمیشن. صداها میتونن خیلی آروم باشن، مثلا نفس کشیدن ساده یک آدم دیگه، ولی باعث ناراحتی اینها میشه این صدا. یا همین ریتم گرفتن ساده‌ای که یه نفر داره مثلا رو میز میزنه با صدای خیلی ملایم، میتونه باعث واکنش خیلی ناراحت کننده در این شخص بشه که باعث میشه که این افراد ایزوله میشن از اجتماع، به خاطر اینکه مجبور میشن تذکر بدن به اون شخص مورد نظر، یا اینکه محیط رو ترک بکنن، یا مثلا از هدفون یا گوشگیر حتی استفاده بکنن. پس باز هم من تاکید میکنم که لزوما صداها نباید بلند باشه که باعث ناراحتی این افراد بشه، بلکه همین صداهای خیلی روتین و ساده‌ای که ما بهشون توجه نمی‌کنیم برای این افراد خیلی مشخص و ناراحت کننده هستش. اولین بار این واژه میزوفونیا که از میزوس و فون برگرفته شده سال 2001 مطرح شد که حالا خود میزوس به معنی نفرت هستش و فون هم که به معنی صدا هستش. و حالا سالهای اخیر خیلی پژوهش‌های زیادی انجام شده که ببینن چی کار میتونن بکنن که به این افراد کمک کنن، چون حقیقتا درمانی برای این مسئله مطرح نشده ولی واقعا میتونه زندگی اجتماعی این افراد رو تحت شعاع قرار بده. اومدن بررسی ها و پژوهش های زیادی رو انجام دادن، مقاله های زیادی راجع به این مسئله نوشته شده که از ابعاد مختلف بررسی کردن، دیدن که این افراد مشکل شنوایی ندارن، یعنی از نظر دریافت صدا دقیقاً مثل یه آدم عادی صدا رو دریافت میکنن، اما پردازش هیجانی اون صدا هستش که در این افراد مشکل داره و خیلی بیشتر هستش و متفاوت‌تر هستش از افراد معمولی. و از نظر نورولوژی و سیستم عصبی هم بررسی کردن، دیدن که نورون‌های آینه‌ای در این افراد بیش فعاله. حالا نورون‌های آینه‌ای چیه؟ مثلا وقتی یه نفر کنار شما هستش و خمیازه میکشه، احتمالا شما هم بعدش خمیازه میکشید. این به جهت همون نورون‌های آینه‌ای هستش که وقتی یک رفتاری رو در یک شخص دیگه‌ای که هم نوع شما هستش میبینید، انگار که اون رو تکرار میکنید، تقلید میکنید، که میتونه هم به لحاظ بصری باشه، هم میتونه به لحاظ شنیداری باشه. حالا در این افراد نورون‌های آینه‌ای بیش فعال هستن در حوزه شنیداری، یعنی مثلا اون شخص کناریشون داره خیلی آروم نفس میکشه، یه صدای خیلی آرومی که اصلا کسی بهش توجه نمیکنه از خودش خارج میکنه، ولی برای این شخص به جهت اون بیش‌فعالی نورون‌های آینه‌ای این صدا خیلی آزاردهنده براش تداعی میشه و انگار که خودش داره اون رو به اون شکل آزاردهنده تجربه میکنه و برای همینه که خیلی به هم میریزه. حالا چیکار بکنیم که به این افراد کمک بشه و بتونن این وضعیتشون رو مدیریت بکنن و همش دنبال گوشگیر و هدفون و فرار از اون شرایط یا تذکر به فرد مقابل نباشن؟ روش‌های مختلفی هستش، مثلا میان از نظر شناختی و رفتاری یه سری تمرین‌ها رو باهاشون انجام میدن که در حوزه اون هیجاناتی که دارن بتونن که یه کنترل روی اون هیجاناتشون به لحاظ صوتی داشته باشن. از وایت نویز استفاده میشه برای این افراد، یعنی صدا درمانی میکنن، یعنی همون کاری که مثلا برای افرادی که دچار سکته گوش میشن یا وزوزه گوش میشن، پینک نویز، وایت نویز برای اون افراد هم استفاده میشه دیگه. برای این افراد هم همین وایت نویز رو توصیه میکنن که کمک میکنه که بر اثر شنیدن اون صدا وایت نویز بتونن که یه پردازش یکسانی داشته باشن برای اون صداهای عادی محیطشون و اونا رو به هم نریزه. حالا در حوزه یوگا و مدیتیشن هم خیلی میشه به این افراد کمک کرد که این شرایطی که براشون خیلی آزاردهنده هست رو کنترل بکنن، که میتونه شامل آسانه‌های آرام بخش باشه، میتونه شامل تکنیک‌های تنفسی آرام بخش باشه و شامل حالا تمریناتی مثل آنتارمونا با تاکید بر اصوات و یوگا نیدرای سبک باشه. حالا ما تمام اینها رو در یک پکیج میخوایم که امروز به شما ارائه بدیم. فقط توجه کنید که لزوما نباید این مشکل رو داشته باشید، یعنی لزوما نباید صدا بیزار باشید که این پکیج
براتون مناسب باشه، چون پکیج آرام بخشیه. یعنی مثلا اگر این روزا خیلی استرس دارید، استراب دارید و دوست دارید که یه تمرین و یک پکیج خوب آرام بخش رو تجربه کنید، من این تمرینات امروز رو بهتون خیلی توصیه میکنم. برای تمرین اول میخوایم که سجده کودک رو انجام بدیم که خب اگه فکر میکنید لازمه که زانوتون رو قبلش گرم کنید، حتما این کار رو بکنید. مثلا یه خم و راست کردن زانو یا مچ رو مثلا یه چرخش بدید. اگرم که اوکی هستین که به این شکل دو زانو میشینید و میتونید یه بالش یا کوسن هم جلوتون بذارید. ببین خیلی آرام با پشت گرد آرام آرام میرم پایین. بعد خود من دارم از بالشتک کمک میگیرم، از کوسن. به این شکل پیشونیتون رو یا رو زمین میذارید یا اینکه روی بالشتک. ببین بعد طوری برید پایین که لگنتون بلند نشه، پیشونیتون هم رو سطح زمین یا اون بالشتکتون قشنگ قرار بگیره. شانه هاتون هم قشنگ رها کنید و شروع کنید تنفس آرام شکمی. یعنی چی؟ یعنی وقتی که دم میگیرید ورود هوا به حفره های بینی، یه کوچولو شکمتون رو پف کنید، باد کنید. و وقتی که بازدم یعنی خروج هوا از حفره های بینی رو انجام میدید، نافتون رو شل کنید، خود به خود شکمتون یکم میره داخل. اینو خیلی آروم با طمأنینه انجام بدید. تا هر زمان که راحت هستید میتونید توی این وضعیت بمونید. بسیار آرام بخش، سیستم پاراسمپاتیکتون رو فعال میکنه. و بعد آرام آرام با همون پشت گرد برمیگردیم و میشینیم. برای تمرین بعدی میخوایم سوپتا باداکون آسانا یا پروانه خوابیده رو انجام بدیم که هم خیلی انرژی لگن رو سیال میکنه و هم به ازای اون انرژی لگن که سیال میشه فضای سرتون هم سبک میشه، چون این دوتا حوزه یعنی فضای لگن و فضای سر خیلی با همدیگه لینک هستن. خب ببینید من دستم یا یه پتوی چیزی رو زیر لگنم قرار میدم، بعد پاها رو از طرفین باز میکنم، شل قشنگ داخل کشاله رها باشه، کف پاهاتون مماسه. داخل رانتون عضله سارتوریوس یا خیاطه رو قشنگ شل میکنید. اجازه بدید که کمی جاذبه زمین پاها رو به سمت خودش بکشه. حالا شروع کنید به بال زدن. ریز ریز، نمیخواد بشمارید، آرام بال میزنید. ریز ریز نفس میکشید، ادامه بدید. آرام از بینی نفس میکشید، بال میزنید، ادامه بدید. تا هر جا که مایل هستید میتونید تمرین رو به همین شکل ادامه بدید و هر موقع که خسته شدید پاها رو به هم میرسونید، دست رو خارج میکنید و استراحت میکنید. میرسیم به تمرین بعدی که یکی از تنوعات ویپاریتا کارانی هستش. ویپاریتا کارانی جزء معکوس ها هستش و خب بهتره که در زمانی که پریود هستین اگرم معکوس انجام میدین خیلی توش مکس نکنید، ولی این در واقع یکی از آلترناتیواشه، یعنی لگن بلند نشده. ببینید من یه بالش گذاشتم زیر قسمت لگن اما لگن بالا نرفته، پس بنابراین میتونید که حالا یکم مکس هم در زمان پریود داشته باشید. اتفاقا این تمرین خیلی برای رفع خستگی بعد از اینکه از اداره محل کار برمیگردین خوبه. ولی دیدین ما قبلش 2 تا تمرین انجام دادیم، ابتدا به ساکن انجامش ندادیم. این در واقع خون رسانی رو هم معکوس میکنه. همینو ازتون میخوام. پس بنابراین به این شکل پاها رو میزنیم به دیوار. حالا زیر لگن رو هم میتونید با یه بالشی چیزی پر کنید. قشنگ میخوام که باسنتون رو بچسبونید به دیوار و آرام نفس میکشید. حتی میتونید دستتون رو فضای شکم بذارید و چشم‌ها رو ببندید، تنفس شکمی انجام بدید. با دم فضای شکم پر میشه، بالا میاد. با بازدم نافتون رو شل میکنید. بسیار تمرین آرام بخشیه و دلپذیره. خودتون الان دارین تجربه میکنید این آرامش رو و توی این تمرین هم تا هر زمان که راحت هستید میتونید که بمونید.
میرسیم به تکنیک‌های تنفسیمون که هر دوتاشون خیلی آرام بخش هستن. اول میخوام بهتون نادی شدن رو درس بدم. تا اینجا ما خیلی ساده میخوایم کار کنیم. حالا تخصصیشو توی کلاس‌های مراقبه یوگانیدرامون کار میکنیم. اینجا برای عموم افراده، ممکنه اصلا افراد آشنایی نداشته باشن با تکنیک‌های تنفسی. بنابراین ساده ترین آلترناتیوش رو براتون در نظر گرفتم که میشینین قشنگ پشتتون صافه، میتونید که حتی تکیه بدین. توجه کنید که دقیقاً به همین ترتیبی که میدم تمرین رو انجام بدید. ببینید من دست چپم روی پام میمونه، حالا لازم نیست مود رو هم بگیرید. انگشت اشاره دست راست رو میذارم روی حفره راست، خیلی محکم فشار نمیدم، فقط در حدی که یه کوچولو بسته بشه. بعد میخوام 3 تا دم و بازدم، همون دم و بازدم معمولیتون، از سوراخ چپ انجام بدید. لطفاً چشم و دهانتون هم بسته باشه. خب 3 تا که تموم شد، دست راست رو میاریم پایین. حالا دست چپ میاد سوراخ چپ رو میبنده و 3 تا دم و بازدم از سوراخ راست، خیلی آروم. خب حالا دست چپ رو هم میارم پایین و از هر دو سوراخ بینی 3 تا دم و بازدم، ساده و عادی، بی صدا. میریم برای راند دوم. لطفاً چشماتون رو باز نکنید. دوباره سوراخ راست رو میبندم، از سوراخ چپ 3 تا دم و بازدم. دست راستم میاد پایین، دست چپ میره سوراخ چپ رو میبنده، از سوراخ راست 3 تا دم و بازدم. دست چپ میاد روی پا، از هر دو سوراخ 3 تا دم و بازدم. شانه رها باشه. یه راند دیگه هم با هم نادی شدن رو تجربه میکنیم. سوراخ راست رو ببندید، دست راست میاد پایین، سوراخ چپ رو ببندید، دست چپ میاد پایین، از هر دو سوراخ. بسیار عالی. تمرینتون که تموم شد، یه چند لحظه‌ای به آرامش بعد از تمرین توجه کنید. ببینید که نفس هاتون چقدر آرومتر شده، ذهنتون چقدر آرومتر شده. یک پالمینگ انجام بدید. خوب دستا رو گرم کنید، بذارید روی چشماتون. آروم چشم‌ها رو باز می‌کنیم و دستا رو کنار می‌زنیم. تمرین تنفسی بعدیمون یه ممنوعیتی داره. اگر که عفونت دارین و در حال مصرف آنتیبیوتیک هستین، این تمرین رو انجام ندید. به جاش میتونید همون تمرین قبلی رو تکرار کنید. و افرادی هم که وزوز گوش دارن، یه آزمون و خطا باید انجام بدن. یعنی اینکه انجام بدید یه دور، اگه دیدید تشدید شد اون صدای وزوز، بهتره که دیگه تکرارش نکنید. ولی اگر آروم شد که خیلی هم خوبه. اینم جزء در واقع تنفس‌های خیلی آرام بخش و ریزشی هستش که تنفس زنبوری بهش میگن یا براماری. به این شکل هستش که 2 تا انگشت اشاره رو آماده میذاری روی این قسمتی که میبینید یه زائده کوچیکی هست، بهش میگن لاله کوچیکه. انگار که این یه در چوب پنبه ماننده، میخواد بیاد سوراخ گوش رو ببنده، ولی فعلا بسته نمی کنید قسمت سوراخ گوش رو. چشم و دهان بسته هست، شانه، گردن، اینا رو چک کنید انقباض نداشته باشه. یه دم ساده از بینی میگیرین بی صدا. بعد سوراخ ها رو میبندین، 2 تا گوشا رو. بازدم رو به شکل زنبور به این شکل در واقع انجام میدید. بازدمتون هم از بینی داره خارج میشه، یعنی دهان بسته است، اما یه همچین صدایی رو خارج میکنید. پس با دم گوشا رو باز میکنید، دم بی صدا. با بازدم گوشا رو میبندیم، سوراخ گوشا رو، و به این شکل. و توی اوج میخوام صدا رو قطع کنین، یعنی به زحمت خودتون رو نمیندازید و آرنجا قشنگ طرفین باشه. اینم با هم 3 راند انجام میدیم. با هم شروع میکنیم. دم بگیرید.
سه راندتون که تموم شد دستا رو رها کنید روی پاها، چشم‌ها بسته باشه. از اثر ارتعاش صدای زنبور درون کاسه سرتون آگاه باشید. حالا یک پالمینگ انجام میدیم. خوب دستا رو گرم میکنیم، میذاریم روی چشم‌ها، آروم چشم‌ها رو باز میکنیم. برای تمرین پایانیتون یوگا نپ یا کپسول یوگا نیدرا یا همین یوگا نیدرای خیلی ساده رو در نظر گرفتم. منتها مقدمش رو آنتارمونا انتخاب کردم که با تاکید بر اصوات هستش. برای انجام تمرین کافیه که به پشت دراز بکشید. میتونید که زیر سرتون یا پشت گردنتون رو پر کنید با یه حالا حوله‌ای یا بالشتی یا مثلا کوسنی چیزی بذارید. زیر زانوورانتون هم میتونید که یه بالشی چیزی بذارید که قشنگ گودی کمرتون رو زمین قرار بگیره. رو اندازم بندازید، روتون رو قشنگ بپوشونید. چشم و دهان رو آروم ببندید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دست ها کنار بدن با کمی فاصله. کف دست ها رو به سقف. توجه رو ببرید به اثر تمریناتی که داشتیم. بر جسمتون. بر کیفیت نفس هاتون. بر ذهنتون. آماده هستیم برای انجام تمرین یوگا نیدرا. توجه رو ببرید به صداهای محیط اطرافتون. هر صدایی که قابل شنیدن هست رو پیدا کنید، بهش توجه کنید و بعد برید سراغ یه صدای دیگه. جستجو کنید، بشنوید و سعی کنید که درگیر نشید با صداها. این صدا میتونه حتی صدای نفس کشیدن خودتون باشه. صداها رو رها کنید. آماده گردش آگاهی میشید. هر عضوی رو که نام میبرم بهش توجه کنید و رهاش کنید. آگاه باشید از انگشت شست دست راست، انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها، کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست. خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست. بیخ ران، ران راست. زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای راست. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ. انگشت شست دست چپ. انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ. خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ. بیخ ران، ران چپ. زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای چپ. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر،
عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، محدوده ناف، فضای شکم، قفسه سینه، جناب سینه، ترقوه ها، جلوی گردن، قبقب، شانه، فک پایین، لب پایین، فک بالا، لب بالا، دندان ها با فاصله، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نفس هاتون. از هر دم و هر بازدم آگاه باشید. با هر دم فضای شکم و ناف شما کمی برجسته میشه. با هر بازدم نافتون شل میشه، رها میشه درون حفره شکم. حالا این نفسهای آرام شکمی رو برعکس بشمارید از عدد 7 تا به 1 برسید. شمارش رو رها کنید. نفسها رو رها کنید. به نفسهای عادیتون برگردید. و همینجا با هم تمرین یوگا نپ رو به پایان میرسونیم. هریوم تات سات، خدا اینجاست. حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید. به خاطر بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حالا پاها رو از زانو خم کنید، به پهلوی راست بغلتید. کمی صبر کنید. حالا با فشار کف دست چپتون بلند شید، بنشینید. یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. دستاتون رو گرم کنید، بذارید روی چشماتون. چشم‌ها رو باز میکنیم و دست‌ها رو کنار میزنیم. مرسی که منو همراهی کردین. 3 تا ویدیو عالی داریم براتون. یوگا نیدرا، آنتارمونا و رفلکسولوژی دست و پا و گوش. شاد باشید.